سلام و درود به هموطنان عزیز، دوستان عزیز. امروز میخواهم درباره یک قتل صحبت بکنم که در داخل تاجیکستان دشمنان ما میآیند تاجیکان قتل میکنند. این باعث شرم است برای همه تاجیکان و برای حکومتداران تاجیک، برای همه نفرانی که میگن که ما تاجیکا دولت داریم، ما تاجیکا تاجیکیم. امروز تاجیک هم میآیند در درون خانهش قتل میکنند. این ماتم است، این حماقت است که ما و شما امروز ساکت باشیم. چرا که امروز ماتم ملی اعلان نکردند؟ چرا که در یک کشوری که جنگ نیست، در داخل کشور میآیند یک فرزند این ملت میکشند. همه خپ است، چون همه فکر میکنه که این حالت به سر اون نمیآید. همه فکر میکنه که نه، همین که مرد که دست نزدن تمام هیچ گپ نمیشود. اما نه، اگر میخواهی که فرزند تا نکشند، اگر میخواهی که فرزندی پدر تا نکشند، گوش که گپای مرا دوستی عزیز. اگر بچنده که ما و شما همان قدر حماقت کنیم، همان قدر قفاکشی بکنیم، همان قدر خب بکنیم، روز به روز تاجیک کشی زیاد میشود. چون این عصر تاجیک کشک است. این عصری است که صدها فرزند این ملت در خارج در داخل به قتل رسانده است. از دست خارجیان، از دست هموطنان، از دست همه نفرانی که میخواهند که خون این ملت برسانند. میبایست حکومت تاجیکستان این قتلی که در مرز قرقیزستان و تاجیکستان به وقوع پیوست، یک روزی ماتم اعلان میکرد. چرا که ما و شما امروز ساکتیم؟ خدا شاهده، وقتی که من میبینم که مردم وقتی که میبینن که یک تاجیک کشتگیان گپ نمیزنن، ایموسی شما در کجای؟ این مردکی شما در کجای؟ حداقل گپ نمیزنین. امروز یک نفر اگر یک تاجیک یک گپ بگه، یک نفر خارجی، شما با هم خارجی میشین که هم تاجیکی برادر اختهر گپ بگوین. من راستی درد دارم دوستای عزیز، چون همین شرایط خداوند داده است که من با شما همین درد دل ما برسانم. دوستای عزیز، برای ما و شما از همه مهم بیدار بودن مهم است. بیدار بودن. ما نباید بگذاریم که نه دشمنان داخلی نه خارجی دست به تاجیک بزنند. امروز نگاه بکنین، صدها مهاجری تاجیک در روسیه میکشند. چرا که 110 نفر تاجیک میکشند، 10 نفر تاجیک بگیم که از دنیا میروه، ما روزی ماتم ملی نداریم. چرا که قدر یک تاجیک از قدر یک گوسفند کم شده است. یک خارجی را نمیفهم، یک عرب و یک دیگر یک گوسفند چه اگر بگیره انسان باور که دلش میکفه. اما هر روز یک تاجیک به یک لونی بد کشنه میشه و هر روز یک تاجیک میکشن، همه ساکتن. اگر میخواهی که فرزند نکشند، تو باید ساکت نباشی. اگر میخواهی که فرزندت آینده همچون تاجیک زندگی بکنه، تو نباید ساکت باشی. میدانم که گپا ای گوشت میدرن ای گوشت میفراین. اگر یک در مابین سرت می گپا موندن، یک روز در فکر می گپا بشه که فرزند یک غیور تربیه که یک فرزند غیوره که برای خودت، برای وطنت خدمت بکنه. امروز قرقیزها داخل خاک تاجیکستان می شوند، یا که از کجایی که باشه از خاک خودشون هم حق ندارن که به تاجیکستان حمله کنن، به فردای ما و شما، به مردم ما و شما حمله کنن. ما اصلا ملت تاجیک ملت جنگیده ایم. ما اصلا ملت کوهستانیم. من نمیدانم که یک کشورهایی که در زندگی جنگ ندیدن، من باوری کامل دارم که هر یک نفری که میخواه به تاجیکستان دست بزنه باید که دستش شکسته شود و اینو میتونن تاجیکا بکنن. تاجیکان نیاز به غیوری دارن، تاجیکان نیاز به پیشرفت دارن. ما امروز نیاز به لشکری قوی داریم، ما امروز نیاز به کشوری قوی داریم. یک ملتی که در آسیای میانه زیاده از 25-30 میلیون است، چرا که در این قدر اذیت گرفته شده است و همسایه های ما داخل میشوند، فرزندای این ملت به قتل میرسانند.
ای مردک که سخنی مرا حاضر گوش داری گوش بگه گپا خدا شاهده تو فکر نکن که این مصیبت در سر اونو برادرت اومده است اونو خواهرک تاجیکی که ببخشید اونو کودککای تاجیکی که به پدر موندن این مصیبت فقط به سر او نیست که این مصیبت به سر هر یک کس می آید بیدار شه ملت بیدار شه نگذار نه خارجی نه داخلی دستی ملت بشکنه اون مادرک که امروز ببخشید اون مادرک تاجیک بود اینا قرغز در اومد تاجیککش فرزنداش به پدر موندن همه خیل نیست مادرش به فرزند موند زنش به شوهر به خدا قسم جای ننگ است دوستای عزیز امروز ما باید حرمت تاجیک در داخل بدانیم هم وطن خود در داخل حرمت بکنیم صدها نفر در زندان بدون گناه اذیت میشوند صدها نفر در تاجیکستان بدون گناه از شکنجه میشوند در جای ای که یک هدف قوی داشته باشیم هدف تاجیک سازی داشته باشیم گجاهی هم هدف تاجیک سازی شما هر یک نفر که میآید باید که تعریفش کنند هر یک نفر که هجا میشن یک نمیفهم رئیس ناحیه میره باید که کودکای تاجیک بروند در راه او را پیشواز بگیرن شکمش دم از مال مردم شکمش برشیده است باید که ملت بره و او را پیشواز بگیرن او کیایی که کودککا در روزی خلق میروند او را پیشواز میگیرن ای آسمان اومدش گاورش چون که ما و شما حقیقت زندگی را فراموش کردیم حقیقت زندگی مثل شعر واره گفتن مثل شعر واره یک روز اومدن و یک روز از دنیا رفتن یک بار انسان تولد می شود یک بار دیگه نداری دو روزی مهم داری یک روز تولدت یک روز مرگت همون مرگ همچون جوان مرد بمر همچون جوان مردی که در همه جا طرفدار حقیقت است دوستای عزیز فرزندانتون غیور تربیه بکنین فرزندانتون چنانی تربیه بکنین که در آینده برای کشور در کار شوند برای خود شما در کار شوند من همچون یک نفری که در خارج زندگی میکنم در بسیاری کشورها زندگی میکردم و در آلمان زندگی میکنم زندگیم خوب است اما یک نصیحت من برای شما میگم دوستای عزیز در هر کجایی که نباشین وطن این خانه شما است و وطن مال یگان حکومت نیست وطن مال ته مردک در کجایی که باشی در فکری وطنت باش چون بازگشتی تو به وطن هستک گپا زیادن دوستای عزیز دردهای دل زیادن دردهای زندگی تاجیک زیادن و من میخواهم بگویم که بس تاجیک کشی خدا حافظ